बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। تربیت اولاد د منی اقوام بلکه روایات بسیار زیاد پر اهمیت است و اولاد باید محبت بدی، اولاد باید تایم بدی، اولاد باید کچی بازی کنی. بالکل انسان باید بچه جورشونه کدی اولاد های خون. از امروز یکی از توینز از ما علی حیدر دلچی برو خسته بود در پارک آمدم. پیش خانه از ما یک پارک است، نشینی پارک، خوشنمای پارک، تقریبا 2 قدم فاصله است از خانه از ما. بسیار خوب آب و هوای و بسیار خوب زبردست موسمه. علی حیدر هم که است از کم درخت ترس مخره تایر اردوم که لذت ببره از این پارک. علی حیدر بابا، علی حیدر بابا، علی مهدی کجاست؟ کجا رفته؟ برو رفته؟ مگه برای اون سایکل والا دیده یک دانه را؟ مگه برای از من موضوع سایکل بیکر مافتم تو تابال ریزی سایکل که است او چیم میگرم برای تو که تو کلان شدی بخیر کد خیر شی. لذا که دولتای خو باید بشنین، دولتای خو باید بازی کنین، که دولتای خو باید بورین تفریح، خانوادگی خو باید ببرین. مود نیج بسیار مصروف است بعض اوقات کم زرگیری پروردگار عالم و گیری خانوادگی خو شرمندگی محسوس مونی که هر وقت دادن نمیتونست خاطری که خاندویا یا بس مردم زیاد سوال جواب مونه دیگه اینی انتو خو درو ازور گاڑیش میخواه. لذا باید خانوادگی خورمو شما تایم بیدی. این پارک است. امروز یک تازه روز است و بسیار زبردست روز است. پارک را باید توف کنی. اینجا گازای بسیار خوب زبردست کلان پارک. کاشت کویچه هم برای مومنین میتر پارک موجودک و بسیار خوب بود. دیگه توینز علی مهدی اور تازه بردم بازال خواهمونه شیر مخراد را خواهمونه. ایشم گفت که استمر چرک است نورده مرم باید بایری. لذا ایرم آوردم در پارک. اونمون روی بروی که شما مینگرد این طرفی یک دو موتورسیکل است. سڑک اوله به سڑک خانه از مویه و از اونجا مو کراس مونی روی بروی گا پارک. دیگه چیز میخوایی؟ چی میخوایی؟ تاموشی؟ تاشو تاشو آفرین. خال ختامش نشو بال آو نیه؟ آو کجایه؟ آو نی خانه مو یک ریزه مسجد هم است. اینان مسجد علی اصغر بسیار زبردست ریزه مسجد است. بسیار خوب است. خوب ای زیاد خوشحال شده خبر ندارم که یا خیال زیاد خوشحال شده که وازیم ندارو خال خطا میشه بریش بال نشه. آخو علی مهدی کجایه؟ کجا رفته؟ شوی طرف عظیم است. اگر کم شور خورد معذرت میخواهیم. میگه خدا کنه که کویچه هم پارک جور شونه لیکن چون جای نمانده. ما یک ویدیو هم جور کردنی بودم در باره ازی که باید مو علی بوری طرف اسلام آباد باید جائیداد بخری، طرف کراچی باید بوری چونکه پارک اونجا زیاد است. زیادی روحی که مو تسکین اتاو کنی پارکا هسته.
لذا یک اساسی باید سوچونه به طرف از اینکه ما بوری طرف اسلام آباد جائیداد بگیری. حال شما توقین دمانی کویتا که نه آب شی معلومه، نه بجلی شی معلومه، نه گیس شی معلومه. برای کوم که در خانه ها زیاد شده رهیه، لیکن بعض میگنی 1 کروڑ ای ظالما پراپرتی ڈیلرز و بعض از مردم 3 کروڑ 4 کروڑ سودا مونه، بلکه بعضی خانه د سولیکړ ماخ شیندوم 7 کروڑ هم رسیده. واقعا یعنی ظلم است. یعنی د 7 کروڑ تو دمنی دیفنس کراچی خانه کردمیتنی یا د 2 کروڑ 3 کروڑ تو د کراچی د خوب جای شاید 2 فلیٹ بگیری، یک کرایه بدی، یک شکست زندگی کنی. لیکن مو مردم خبر ندارم چرا مو من حیث القوم یک سوچ نداره، چرا من حیث القوم مو یک فکر نداره. امیدوارم که پروردگار عالم مو مردم را عقل بده، مو مردم را یک اجتماعی سوچ بده و پراپرتی مافیا از قبر و قیامت خو باید ترس بخوره. والسلام علیکم و رحمت الله و برکاته. کجا آمدی؟ کجا آمدی؟ خانه موری؟ علی ایدر کجایا؟ علی ایدر یه لیمدیه از خواب بال شدک دیگهشی که الیدر ارده بدم او خواب کد علیواری ازیشیه خانه دیخ شده دلی میدی؟ دیخ شده بودی بابا؟ ولی میدی پاپا؟ پارک از مستر